سلام، میخوایم مسئله کوتاه‌ترین مسیر رو به روش نشانه‌گذاری حل کنیم. توی این روش ما به هر گرهی که انتخاب میکنیم یه نشانه اختصاص میدیم که شامل دو عدده که توی پرانتز مینویسیمشون. عدد اول هزینه اون رفتن به اون گره هستش، هزینه رفتن به گره از مبدأ به مقصد، و عدد دوم عدد گره قبلیه که نوشته میشه. خب برای درک بهتر مسئله این گرافی که کشیدم رو نگاه کنید. رأس مبدأ من 1 هستش. من به رأس 1 مقدار 0 و 1 رو به عنوان نشانه اختصاص میدم و دورش رو یه دایره میکشم. خب چرا 0 و 1؟ چون فاصله رأس 1 تا رأس قبلیش 0 بوده و رأس قبلیش هم که خود 1 بوده، پس من 0 و 1 رو بهش اختصاص میدم. حالا 3 تا شاخه از 1 هستش، 1 8 1 5 و 1 2 با هزینه های 4 7 و 8. مینیموم این هزینه ها کدومه؟ 4. پس من رأس 2 رو انتخاب میکنم و به رأس 2 باید نشانه 4 و 1 رو اختصاص بدم. 4 به معنی هزینه اومدن 1 به 2 و 1 به معنی گره قبلی 2 هست. من به رأس 2 نشانه 4 و 1 رو اختصاص دادم. حالا دوباره باید بیام بین این هزینه ها چک کنم و مینیمومشون رو انتخاب کنم. 6 1 7 و 8. مینیموم اینا 1، پس من رأس 4 رو انتخاب میکنم. چه هزینه ای باید بهش اختصاص بدم؟ 4 تا 2 داره، اینم یکی 5. رأس قبلیش چیه؟ 2. پس مقدار 5 و 2 رو باید بهش اختصاص بدم. خب حالا که این کار کردم دوباره باید انتخاب کنم. هزینه هایی که الان وجود داره 1 1 6 7 و 8 هستش. من 2 تا 1 دارم، پس هر دو رو میتونم انتخاب کنم. هم رأس 5 و هم رأس 3 باید دایره کشیده بشن و چند هزینه باید بهشون انتقال داده بشه؟ 4 5 تا داره، اینم یکی میشه 6 و رأس قبلیشون چیه؟ 4. پس نشانه 6 و 4 باید به رأس 5 و 3 داده بشه. خب حالا که این کار رو انجام دادم دوباره باید مینیموم رو انتخاب کنم. هزینه هایی که وجود داره 2 3 3 2 و 8 هست. من 2 تا 2 دارم، پس هر دو رو انتخاب میکنم. اگه اول این 6 رو انتخاب کنم، رأس 6 رو، هزینه‌ای که قراره بهش وارد شه 6 به علاوه 2 8 و رأس قبلیش 3 هست. پس نشانه‌ای که برای 6 باید بنویسم 8 و 3 هست و 8 رو که بخوام انتخاب کنم با رأس 5 6 و 2 8، رأس قبلیش هم 5، پس نشانه 8 میشه 8 و 5. خب حالا که این کار رو انجام دادم دوباره باید چک کنم مینیموم ها رو 1 3 و 3. خب 1 مینیمومه، پس مسیر 8 به 7 رو انتخاب میکنم. هزینه‌ای که به 7 میرسه 9، 8 و 1 میشه 9 و رأس قبلیش هم 8، پس نشانه من میشه 9 و 8. حالا برای تمام رأس ها هزینه ها و رأس قبلیشون پیدا شد و ما خیلی راحت میتونیم کوتاه‌ترین مسیر رو پیدا کنیم. من مینا هستم، اینجا چنل مینا آکادمی. اگه این ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک کنید، کامنت بذارید و برای ویدیوهای بیشتر سابسکرایب کنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.